صادرات یا اکسپورت از تاجیکستان در 6 ماه اول سال جاری به طور جدی کم شده است. اشوربای صالح‌زاده معاون وزیر رشد اقتصاد سبب این کاهش را چنین شرح داد. صادرات باشد 44.2% کاهش یافته است که اساساً حساب کم شدن حجم صادرات متال های قیمت‌بها گروه مالی 71 به وجود آمده است و اگر در طبق معلومات اجنسی آمار در سال همین دوره سال گذشته صادرات این نمود محصولات 405.5 میلیون دلار را تشکیل کرده باشد، در نیم ساله اول سال 2023 همگی 0.6 میلیون دلار را تشکیل کرد. بنابراین تاثیر خود را به نشان دهنده صادرات کشور رسانیده است. منظور معاون وزیر اقتصاد از کاهش صادرات متال‌های قیمت‌بها کاهش صادرات طلا است که تقریباً در نیم ساله اول صادر نشده است. معاون وزیر رشد اقتصاد خواهش کرد که سبب کاهش صادرات طلا از بانک ملی پرسیده شود. متل قیمت‌بها گروه مالی رقم 71 یعنی که طلا در نظر داشته می شود اساساً از جانب بانک ملی صادرات کرده می شود و آنها در پگاه نشست مطبوعاتی دارند و از جمله بیان کرده می توانند که برای چه این سال کمتر صادرات کردند. فاضل جان فتولویف اقتصاددان تاجیک بر این است که کاهش جدی صادرات اقتصاد تاجیکستان را بیشتر پایبند بازار بیرونه می کند و باعث باز هم به قرب شوی اسعار ملی خواهد شد. شاید استعدادهای استحصالی ما شاید پس شده باشد. از همین سبب اگر این روند رفتن گیرد، اگر کشور ما نهایت اساس زندگی مردم هم نهایت وزین می شود، سطح فعالیت سویکوری هم نهایت وزین می شود، سطح درآمدناکی بودجه هم پس می شود. تبادل مال و کالا در نیم ساله اول سال جاری به 3.4 میلیارد دلار برابر بوده است که سهم واردات 2.7 میلیارد و صادرات 679 میلیون دلار را تشکیل داده است. با مراتب زیاد بودن واردات همیشه مورد تنقید اقتصادشناسان تاجیک بوده. آنها پیوسته به نگهبانی برابری نسبی بین ایمپورت و اکسپورت دعوت کردند.